هیچ وقت کسی که دوستت داره و جونشو واسط میده پس نزن. هیچ وقت غرور کسی رو که به خاطرت از غرورش گذشته نشکن. هیچ وقت بی توجه از کنار گریه هاش نگذر. شاید اشکاش به خاطر غفلت تو باشه. هیچ وقت بی توجه از کنار خوبی هاش نگذر. شاید تنها کسی باشه که به خودش اجازه میده باهات مهربون باشه. هیچ وقت نسبت بهش بی توجه نباش. بی توجهی حکم مرگ داره براش. یه روز میفهمی که هیچ کس نمیتونه جای خالیشو پر کنه. روزی که نیست تا با خوبیاش بهت بفهمونه که چقدر دوستت داره. روزی که دیگه هیچ کس مثل اون دوستت نداره. روزی که دیگه نیست. روزی که دیگه مرده. کسی رو که دوستت داره رو به راحتی از دست نده.